سلام دوستان، خسته نباشید. اومدم یه منطقه‌ای که چند تا حیوان هست که اومدم غذا رسانی کنم و حیوان با بیل زدن پشت گردنش. حقیقت هنوز نتونستم بگیرمش، از سر صبح دنبالشم هنوز نتونستم. حالا نمیدونم چه کار کنم. زنگم زدم یکی از دوستان بیاد بتونم بگیرمش. حیوان هر چی صدا میزنم، هر چی میگم بیا غذا بهت بدم، هر کاری هم میکنم نمیاد. دوستان خواهش میکنم این کانال رو حمایت کنین که حداقل منم بتونم به این حیوونا رسیدگی کنم. از همتون خواهش میکنم. از ساعت 9 بچه ها اومدم بیرون، الانم دوربت ساعت 2 ایناست. یعنی حتی امروز نمیخوام منت بذارم، امروز سر کار نرفتم چون امروز دوربر 10 کیلو آشغال آورده بودن، بردم دادم چون هوا گرمه، یخچالم که نیست. گفتم این حیوونا مریض نشن، حداقل آشغال گوشتارم بتونم اینا بدم، هوا گرمه. ازتون خواهش میکنم دوستان، خواهش میکنم حمایت کنید کانالو. الان از روز که این کانال زدم کلا 7 نفر این کانال رو فالو کردن. دوستان خواهش میکنم ازتون خواهش میکنم این کانالو حمایت کنید. نمیگم حمایت مالی ها، حداقل فالو کنید، منم دلم خوش باشه بتونم این حیونا رو رسیدگی کنم. همتونم خیلی دوست دارم، عزیز دلید. نگاه کنید هوایم خیلی گرم دوستان. نگاه کنید سگه رفت، حیوان هر کجا رفت. حالا بتونم با موتور برم از اون بر مگه بتونم. بله رفت. بچه ها واقعا وقتی میای به حیوان غذا میدی باور کن اینقدر لذت داره، اینقدر لذت داره که خدا میدونه چه لذتی داره. به نظر من شما هم امتحان کنید بچه.